رسول جان اجازه دست توضیح که زور مهم دبارا داستانا عشیرت دا بدم نظر خو از بشم. اولا بحث عشایر جزء کله واقعیات موجود در جامعه آمده درست رفتار نکرن نتیجه عکس دادد و به باورا من او نخبه او مدعیه که بجیتن از الیت جامعه ما یا تحصیل کرده که اگر رفتاره که به احترامی بکتن رفتاره و جی نسنجیده قابل قبول نیه حتما ده بی اوانه انسانت صاحب جایگاه و محترم در جامعه ده احترامانه بتگرتن ولی داستانا جامعه مدرن و جامعه سنتی لازمه بیتا تبیین کرن تحقیقات که هات کرن و او نمونت که در جامعه خاورمیانه ده موجودن نوکم برای خود دینه هر ملتک هر نتوهک پایت جواکوان لسر اقلانیت بیتن لسر مبنای که بیت که او مبنای دشتن برای رشد و تحصیل و سواد بیت یعنی ارشای جامعه ارشد بنیادید بن و که آیا او ملته چند نخبه هنه نخبه دوان چند تئوریسین هنه اختراعات دوان چندن و چه جایگاه که جهانی هنه انسانت که دوی جامعه دا پرورده بونه چند جایزه بین المللی هینانه ده سطح فنی ده سطح پزشکی ده سطح علمی دا او رو بوهنده که ملته که خودان فرهنگ و مدرن تعریف بکن البته فرهنگ و مدرن دو گزینه متفاوتن دشت ملته که ملت کرد زور با فرهنگ بیتن که خدانه اصل و اصالت که فرهنگیه منتها در این حال که زور با فرهنگه اما مؤلفت فرهنگیوی زیادتر متأثرن رفتارت عشایری لزوما هر ملت که مدرن نشین بجنه ملت که با فرهنگه و هر ملت که عشایری جی سنتی جی نشین بجنه و ملت که به فرهنگه اما به مطالعه که سرانگشتی هم برای خود دین دروشالات ناوین دا بافت ملت که اگر زورتر لسر بافت سنتی عشایری بن زدتر او ملت درگیری خواه در جامعه کردی دا او رو امد بینین رقابت که عشایریه مثلا بیجین خاندان بدرخانیا خاندان بارزانیا مثلا خاندان برادوس خاندان بابان یعنی دیره دا اوه دینه ذکر کرن منتها اوانه متعلق به تاریخ او ملت اینه اگرم بخوازین او ملت ام زدتر براو پیش ببین دبی اوه متعلق به تاریخ بکن نخبت تحصیل کرده که ده حوزا پیشکوتن دا صاحب نظر و صاحب تئوری بن اوه تعریف بکن ذهنیت کردی اگر متعلق به ذهنیت عشایری بید رقابت عشایری روز به روز شدیدتر دبید دبی ذهنیت لحالت عشایری در کبید گریدرای بید بیگ نتوه ام ده قالب نتوه دا تعریف بکن نقد قالب عشایری برای خوب ده اوه حال موجود همه حال موجود اوه که ام ده بتایبت ده باشور رو ده روشحالات دا و ده روشحالاتش دا بتایبت ده نو باکور روشحالات دا ده نو کرمانجا دا ام زدتر ده بینین تمرکز لسر عشیرته تمرکز لسر عشیرته معایب هنه محاسن هنه محاسنت خو هنه وقتی که تبدیل به اهنده بو که سرنوشت سیاسی
فرهنگی و جواکی گردرای بیتن به مؤلفت عشایری قطعا هم نشین رشد کی نشین تری دست حرکتی بید جناب تدبیجیتن ما رهبرت مذهبی هنه رهبرت عشایری مهنه و هر وقتو نخبه تحصیل کرده مهنه البته اوید دیگه جو نخبه عشایری نه نخبه مذهبی نه منتها با توجه به هبونا سابقه و تجربه قطعا ده حوزه مذهبی بونه و ده حوزه عشایری بونه دو طبقه سنتی انسجام نوع رفتار اجتماعی زیاده تره پراکندگی و جزیره شول کردن ده حوزه تحصیل کرده زیاده تره و از عامل و نوپابونا و تشتید بینم طبقه تحصیل کرده آمد نو کرمانجادا تاریخا هبوناوان زور دور درج نیه خودان تجربه نیه که ده مواضع ده صاحب نظر بیتن که بشتن خودان تئوریه کی بیتن او گروه و او طبقه گفتمانه کی چکت که او گفتمانه توجه جلب کتن اگر قرار بید گفتمانه بیتا چی کرن استراتژیک بیتا تعریف کرن که او استراتژی نوع تعامله و دیگل طبقات دیگه اجتماعی نوع تعامله و دیگل حاکمیت نوع تعامله و دیگه در و بیتا تعریف کرن دشتن اثرگذار بید که متاسفانه ده حوزه مده حتی ده سطح مذهبی ده حتی ده سطح عشایری ده ما خدانوان لیدرانه اینه که صاحب نظر بینو که مثلا نو بلوچه ده کسی که که مولانا عبدالحمید دشتن ده سطح یک رهبر ده خونش آبدد و تصمیم بگیریدن و صاحب نظر بید و فتوا دادن مخاطبه بیت رئیس جمهور مخاطبه بیت رئیس مجلس حتی مخاطبه نجات بیت رهبر منتها در جامعه کردی آمده یعنی از خازم عرض تبکم کو و مخاطبه تش بزانیتون که بتنه او سطح متعلق به طبقه تحصیل کردنیه او نخبه مذهبی و نخبه عشایری که خدا سابقه یکی زوره اوش نگشتی او مرحله که بشتن ده تصمیمات کلان و استراتژی مهم دا ببیده خودان گفتمان که توجه جلب بکتن یعنی یک اگل مشکل مد جامعه آمده هم که نقد کن بجین آقا نوکت ده ارمیه دا من مرکزک بو تصمیم گیری کلان نیه مرجعک هم طبقه سنتی هم طبقه مدرن اگر تحصیل کرده بله منظور به کردید کرمانش کد بیت ارمیه البته وقتی هم بجین ارمیه منظورم به سلماسش به ماکویش او جامعه کردیه کو کرمانش دا زندگیت کن یعنی او مرکزک تصمیم گیری کو اکثریت مراجعه بکن اگر چندک هادنم هندک دینه تقویت کرن کانه آیا او هندک لابین نو حکومت دن یا سیاست ها حکومت وکو هندک خانقا یا هندک دیوان خانه کانه آیا اوانه قدرت بوانه دادن یا اوانه بخو خدانت قدرت نه قطعا قدرت بسترا هبونا قدرت جامعه کردی دهنه و هبونا منجی ام مخالف نینه اما مشکل تیره ده که طبقه تحصیل کردن نشاید انسجام بدت خو چند عاملش هنه یک گلوان هبونا ظرفیتکی که بشتر او ظرفیت و انسانی تبدیل کتد و دومین تشت او با توجه به هندی که نوپایه به باورامن ده مناسبت ده متوجه بونه خود به خود یک دوش خونسات کن یعنی قدرت های کدو ورد گرن لقدرت های کدو کمدکن که انرژی لی ورد گرید در رخنه و گلایت که شدید و حتی دیگه ایتا مرحلات تأخیری به هاتیدان متوجه بیتن که مرو متوجه بیت که اوه یک اگلوان عاملانه که هم نشاینه و مرکزیتا و مرجعیتا مدرن بدینه چه کرن و در عین حال دا حاکمیت و سیاست حاکمیتش به نقش نیه ده فقدان و مرجعیت دا یعنی به نقش نیه زیادتر حاکمیت علاقمند مرجعیت متوجه طبقه سنتی بیتن علا رغم هندی که تلاش شاد کردن ناحیه طبقه تحصیل کرده که سعی بکن منتها زور تلاش تکرن
که اول تبدیل به مرجع نبید، طبقه نخبه تبدیل مرجع نبید. منتها رفتارت مدنی، فعالیت مدنی نرم در حوزه فرهنگی دا، در حوزه اجتماعی دا و در حوزه سیاست دا دشید به مرور دستاورد هبن. هدو چید بیتن ملتک طبقه کی تحویل جامعه داتن هندک لوانه خدان استعداد نکینه که به مرور تاریخ تبدیل به رهبر دبن، تبدیل به مرجع دبن. البته بو جامعه کرمانجا ارومیه که متاسفانه در زمان شایده یک اگل عامل اوه بکو سعی کرن دگل و هنده که تاریخا هبونا کردا ده باجه را ده اکجار زور بو عمدی سعی کرن که کردا لشار مهاجرت بدن، اجازه حضورا وان زور ندان. کرد دگل و هنده که 1300 1299 و 98 حتی که 1305 اوانه ارمیه دا بونه و رجاوان زیدتر بیاد ارمیه دا مال هبونه تره دا. متاسفانه پاشو و هنده که هندگل حرکات و بزاوید کردی چه بون و اختلاف دیگه حاکمیتی پیدا کرن، نظام شاهنشاهی سعی کرد که کردال ارمیه در بکتن، زیدتر وان مشغول دامداری و کشاورزی بکت. طبیعتا زندگی عشایری و زندگی دامداری کشاورزی نسل که متناسب دیگر جامعه کشاورزی و دیگر جامعه دامداری هبید پرورده دادن و جامعه شهری نسل متناسب دیگر جامعه تحصیل کرده دانشگاهی شویی تربیت دکت که اگر رجاوان زیدتر بیتن هندک نخبه هندک لیدرت مدرج نابینه آنده پیدا دن که مدیتن او کسید که پاشی چون دناو رضا طبقت مدرن جامعه مدا هندک لوانه لجامعه کردی پرورده بون، میدان بو هبون، شرایط بو هبون که متاسفانه به عدالتیک در زمان شایده بوی تشتید نسبت به کردات ها تکرن و از او رو نابینم که بجم او رو به عدالتی نیه، تبعیض نیه. تبعیض یکی سیستماتیک هیا هنده کسا عمدنش اجازه نادن او طبقه حضور پیدا بکتن، منتها متفاوته. یعنی یک زمان شایدات ها تکرن نوعک بو و عصر نوعک هیا. یعنی مثلا ممکنه سوال بتکرن ده جذبا نیروی تحصیل کرده ده زور مراکز دا متاسفانه میلک نیه که تحصیل کرده کرد بینه جذب کرن وکو استانداری وکو زور مراکزت تصمیم گیریه دا امد بینین رجدوان گلک کمن او تبعیزه هیا و ده عین حال دا مرجعیتکش که بشتن و تبعیزی را کتن و استراتژیک بشد و تبعیزی را کتن حتی نکم نابینین او تشتها بیتن او بیا باعث که ام بیجین جامعه و گروه و طبقه تحصیل کرده کرد ناوکرمانجا دا نوپا تاریخ دا بی اجازه بدتن هندک نفر دوانه دا رشد بکن دی الله انسجام پیدا بکن تضارب آرا هبن به مرور زمان تجربه چکرنا گفتمان و بحث هبن به مرور او تشته چه بو ممکنه و طبیعیه جناوانه دا انسان نخبه مرجع چید بن و شتن اثر دانه لسر تصمیم و راه بردید کد آینده دا دینا چی کرد. کاکانش تو و بنمالات یک زبان بنمالا اینه که همیشه انتخابات دا خصوصا مهم بیه که حمایت لکیش کاندیدایی که بکرد و همیشه جی به هر حال انتخابات دا و حمایت دا و تأثیر که مثبت دانه سر هر استادا که و حمایت لکی او کاندیدا یا او کسی که حمایت لکی تکرن درسته دبید چه فاکتور اکتی دا حبید یعنی تو اگر بخواهد حمایت دیگه که بکر بوتا ملاک چیه؟ بوتا ملاک باوریات به کسیه؟ بوتا ملاک آگاهی بخشی ها به جواکیه؟ انتخابا اسلحه یا نه؟ بشید اصلا نفع که شخصی بیده هر خود لازمه پیوستی البته پیشکی و جوابا بسیارت ابدا ما دیگه دکتر سطبت بارا موضوع که دم مخصوصا بحث مؤسسه خانی و بحث انجمن فرزندان
برای خودم به عنوان کسی که مشاهده‌گری در روند اجتماعی یا شکلگیری یا روند فکری و سیاسی لب شارعی دا نشین انجمن فرزانگان، مؤسسه اندیشه احمد خانی و دو بشکل برنامه دا که حالا البته دو بش زیادتر اندیشه سبز احسان آبی که ولی صرفا چون فعالیت که میان زور کردن مهم اوه که بیشم بو جامعه کردی کردن نوعی بتینم نه خب بحث سیستماتیک ها دا تو نظر بگیره اساسا ما بر اساس یعنی آموزش زبان به یعنی حمله بر بی احترامیش نبیتن ولی صرف جنبه اقتصادی هبی تا جنبه فرهنگی چون هم حین بحث فرهنگی کن یعنی که دبی هزینه بکی خب هزینه بله هزینه برای خود هزینه فکری ده بیوکی هزینه مالی ده بیوکی اگر لازم بیتن بو باوری و اعتقاداتت خب هزینه جانیش ده بیوکی با عنوان شهروندک که هر چند دشم بجم ادی باور که ناملایماتیت کل سر محاکمن امراده شهروندی ده درکت و این که حالا بو بابت ده خب هم هیچ وقتا که منکر فعالیتت نه مؤسسه خانی تبین نه انجمن فرزانگان خب قطعا اونا طول بازک زمانی ده فعالیت کردن فعالیت لدستپیک خدا شامل شاید یک برنامه یا دو برنامه پس و پیش بیتن بیویستی او هنده که ام رجوع کنه به یک سری اسناد تاریخی حالا که زیادتر وان چون بو بارد واندا هاتینا ثبت کردن قطعا هم لوای مؤسسه خانی و هم لوای انجمن فرزانگان اما لازمه یک چیز از بشه جناب آقای گلمان برای خودم هندید بشیم مؤسسه اندیشه احمد خانی ام بحث ملتت کنیم یعنی همه لرده سهم هبین به جامعه سنتی جامعه آینی جامعه روشنفکری و روشنگری و حتی منتقد و تخریبگر جلوی داره چون یک اساس ارکان مؤسسه اندیشه احمد خانی که هاوتو بخو بوم شخصا به عنوان یک ملاک محسوب تبیتن لعور که لبحث انتخابات دا اخلاقیاته برای خود از حینه که تبینیم که حالا بحث انتخابات پاشکیده که البته حمله بر بی احترامی نبیده نسبت به انجمن فرزانگان ولی انجمن فرزانگان متاسفانه پیکا شرایط که هنگی هبی لسه باز زمانی دا خب نقل مکان کرد یعنی اول باعث به ضربه لبیده گرتن مکانک نبین که بشین بردوام یک سری برنامه خو یا یک سری راهکاریت خو واقعا به مرحله بگهن اجرا اگر هاتن بحث تئاتر خواستن پیدا کردن خب هاتن لمؤسسه دا بحث انجمن آبی خب برای خود مؤسسهش انجمنت خو هبین انجیوت خو هبین مؤسسه گروهت خو هبین و گروهت افرادت کلیر مدیریت تکرن لو مجموعه دا جز یک از خود الوان بی یعنی جز یک از لیدر بین لو مسئله دا مطرح نبی اول لازمه که از بهنده بیشم مؤسسه خانی مؤسسه بی لیدر مطرح نبی و مهمش نبی بله امتبیجین بله وکی جناب آقای دکتر ستوت اشاره پیکر به لحاظ حقوقی خب اول 4 تا که حقوقی هم زیر نظر برای خودم گفتم مجوز ورتگیرین یک سری قوانین رو رعایت کرد خب تو مجوز دبیل مرجع که برگیره مجوز خودم نشین سر خود که گفتی فرد که دیگه برگیرین بس در نتیجه دبیر ل اساس چارچوب که داویتن و چارچوب ده ایجاب دیگه لیر سهامدار تعیین بن بازرس تعیین بن بازرس علل تعیین بن اول 4 تا سازمانی بگو دقیقاً برعکس انجمن فرزانگان چون انجمن بی و رویه عضوگیری انجمن فرزانگان زور متفاوت به بحث سهامداری اما برای خوب دنیدا جناب آقای دکتر ستوت درست مهندس اورو که سهامدار بی و درست حتی برای خود دو بشهبین دا به شکل لحاظ حقوقی که 4 تا حقوقی ها مؤسسه عوض بی بحث که بی که دستپیک خدا بی بحث که بی که همان اندیشه میشه فصلا دوی دا بی و تقریبا برای آخری ها دی وکی گویی چون غیر قابل پیش بینی قطعا اتمام رواندا هر دو هم انجمن فرزانگان و هم مؤسسه شام حالا تا حدی که انجمن فرزانگان تا حدی که بر اساس حالاتش که تاریخ دینی تا بیرامن و تاریخ قطعا من بیشتر هم بحث تاریخت که بحث دفتری که ثبت وقایع و رخداد داد که لبارا هر فرد که حتی لبارا من نوعی دا حتی لبارا جنابی داده و حتی جناب دکتر ستوت و جناب آقای دکتر عبدالله عزیز ثبت وقایع قطعا ذهنی همه داد میده ولی خب این که انجمن فرزانگان هم دیگه نیده که حالا مثلا وضعیت جمعه به خوش خدای عبدالله زاده و جناب آقای حسن ستوت به وارد توضیح بدن اما مؤسسه خانی
مشخص بید تشتکی که برچاو آشکرا وزارت ارشاد بر اساس نامه که مهرموم شده پلم شده شماره دار تعلیق به مجوز فعالیت پروانه فعالیت ولی مجوز مؤسسه خانی لغو نبی خب تعلیق بی و حالا چون بر اعتقادا و نبی که 4 تا سازمانی هم علاوه بر فعالیت مؤسسه فرهنگی هنری هادی گوهرینه ولی خب ام هیچ وقت که نشین برای خب دیدی ساش است بجم ام نشین او رو که دستالاتید انجمن فرزانگان نادیده بگیریم فعالیت دیگرن ولی او رو که ام برای خب بدین خب به طرفداری به جانبداری به عنوان یک شهروند کرد دانی نه 4 تکیدا قیاس کن تأثیرا قیاس کن منطقی نه به معنای بنابراین دا تخریب کردن یا اینا نخواره کده بحث عمل کرده میزان عمل کرده که همین مؤسسه اندیش احمد خانی و میزان عمل کرده انجمن فرزندگان برای خود مؤسسه اندیش احمد خانی لبازه که زمانی دا با عنوان اولین دشم بهش منگو مؤسسه یک بی کل ارومیه دا کانکت برقرار کرد همین منظورم کانکت برقرار کرد چیه لیره که همیشه اگر تشتکل ما قومی خب تینه هاری کاری ما ام چی جارات تشتکل در و ولاته که به قومیتن ما هیچ وقتا که به عنوان یک منطقه که دشمش متا چارچوب مشخص مرزی کردنشین ما در و ولاته ما هیچ هاری کاری هیچ کسی نکرد ولی مثلا اندیش احمد خانی بو زلزله چه کرد اولین مؤسسه که فعالیت خل لمؤسسه دا که هنه یک سری حالا داشتید که پیوستی وان بیلوان قومی به عنوان یک بلاک طبیعی مثلا اندیش احمد خانی هاری کاری وان کرد و اول قدم که زور مازم که حتی میگه طول تاریخ دا نوشه نداره هیچ انجیو یا هیچ مؤسسه یا هیچ نهاد که کردی بشه هاری کاری بکردن بود در اولاته اول بحث دیگه ابی که الموضوع برای خوب دنده مؤسسه اندیش احمد خانی مؤسسه که واقعا لیری داد دشمش منگو رده تصمیم گیری به لحاظ اینکو چون از او شخصمه دبی او تصمیم بگیریم نبی لیری باستاب تفکرات هبین انتقاد هبین نقد هبین هرچند وکی گوتی تخریبش هبین تقابل اما هیچ وقتی که نباشه نقد اصولا هم همین تعریفت کن نقدم دانن به اصطلاح گفتمانه که رادیکالی خب یعنی تو بین ورو که بحثه که موضوعی که بکی تو بیجه دست بکو او موضوعی نخوازم بینشو موضوعی در بین بچیتن ولی داشته با هو بیتن خب در قبل مؤسسه نباشه واقعا تخریبش زورهات نکردنه و حتی چه دیشم بهش من گفت جناب آقای گلوان برای خوب دیدا داشته که مشهود بی همه طیف جامعه لو مؤسسه احمد خانی رو حضور هبین او کسی که حتی دیجی مؤسسه بین او کسی که به عنوان او رو که تو به عنوان داشتیم بشیم جیناره خو یا به عنوان شهروندک به لحاظ انسانی هم حق و حقوق انسانی با آن قائلین خب اوان جلیر خبات دکر یعنی فرد بین مگر آقای بابک لطفی یک کارگردانه قدر تئاتر دانیال بشاره برنامه خوب انجام تئاتر خو لکی داره داد کرد لکی داره دا اصلا وارد عرصه یعنی دشم میگم وارد عرصه حرفه‌ای بینا تئاتر بی خود مؤسسه اندیش احمد یعنی در واقع مؤسسه اندیش احمد خانی فارغ از این که مؤسسه که کردی بی فعالیت‌ها و در حوزه اندیشه بی در تقابل مؤسسه اندیش احمد خانی جناحت مخالف جهبی خب که حالا جناحت مخالف جهبی که مشخصن جناحها و مخالف یک جناح سنتی بی خب و یک جی در تقابل هم داشتیم بشین واقعا جامعه که آینی یا هم بشین حالا به لحاظ کارش اوه ببوره حتی من خود نیته هم جای که دیدیم بذار نسل سوالا خوی آوی و جات خواسته من دیدم ببرم دو نقده اصلی که سر مؤسسه گلک بلیونه بله یک اوه که ری ندایه او کسی که مذهبی مؤسسه خباته بکن بله یعنی حالا اگر بشه بیتر گوتن حتی گله کسا مؤسسه وک انجمن یا حالا سازیه که مقابل مذهبی داره راستا دانا ساندن بله دقیقاً او لقبت دانا نسا کل اندیشه از خلاص که اینجا بیمدایته وی سردمه دا که مثلا اجوه که جاحیله که محسته که پیوندی ها مؤسسه دا هبید
اول بو باعث کو از خود دور مؤسسه بگم راستی هندک آخوتن همون حالا مالبات یا او کسی که میگوان مشهد که نهیدان از بیم مؤسسه اما از دبین همان کسی که نهیدان از نیزو که مؤسسه بیم سر مزار نمر وجدی رحمتی محتا وجدی و مؤسسه دکرد و یک اگل سخنگوی ها یعنی از نهد زانم عوض چه ارکی حقیم داکی او رخنه سر هی سر مؤسسه از بسیارا و رخنه یعنی او بسیارا مجاوب دم هم بسیارا دویش دیکن پاشیم بینی جهاب ده رسایاتی برای خود دار جانا باید گلبان اجازه ها توضیح اگه بدم تو توضیحات جوابا میشه بدهی سرچو تزانی آرش جان نهات نله راستی خباتی که اوینی رو هاتنی که اینی نادیده بگیم تزانی وقتی بحث خباتا مثلا روناهی دکم شاید مچه پیوندی بحثا بروناهی چه نبیتنجی ولی از بی یعنی وجدان تاریخی خدا هست کم کو مثلا بحثی به شکل خباتی که بنای روناهیاتی کنی بکم نه دقیقا بخواد بحث معصا خانی جا توضیح بودم ببخشید بحث معصا خانی جا بخواد بگمان هر کس بزانید به هندک رخنه سر فعالیت معصا خانی هبون اما همیشه جی از وکی گل مهندس وجدی رحمتی همیشه وکی دوسته که به چون درونش مخواه مچاوجی گل یک دفعه مرخنه خوش دیگه برای خود آیه ستوت از ببخشاد داخل پارانتزا متعالوان کرده با نخواستم کش بدم برای خود ارزش بوده بشه حنه مثلا جنابه تا که هست بینیم نه آخه برای خود تا بحثه که کرد که از گم انس به عنوان دوستی برای خود از لازم موضوع بابت ده شفاف که ما فقط او هنده وای نخواستم به شکل کریزیت رو شفاف برای خود نفس حنه برای خودم خب او که مهندس نمایه به عنوان شخصیت به عنوان بابک بومن یا به عنوان کاراکتر مفید یا حالا از نظر شازور کسا منتقلی ببین به عنوان شخصی که وقتی گویی دیجی مذهبه نمایه به مجامده حالا از همه زوایای جوانبید به در نظر تگیرم برای خود ندا مهندس او که گاه از فکر تکن او که از گاه مهندس بیرتین موه نظرم گویا چیه بیرتین موه یک دلیل بیر اینانه و او یکو برای خود ندا ام با عنوان کسی کلی را بحث موضوع اکید کن فارغ از جناح گیری خب از همه کسی که حوزه اندیشه دا فعالیت تکرن مؤسسه خانی او باعث بیتن که او رو که حسب هنده بکن مهندس لوجودا تک تک بانده یعنی تفکر مهندس او رو که لوجودا تفکر تک تک افراد جامعه دا حاضر تبینیم حسب هنده کم اول تشتک غیر قابل انکاره چون رویه فکری دا و هندک جارت بینم بحث رشدیت حالا مثلا باز تغییراتی دا البته از منظورم اول بیکو حمل بر بی احترامی از بابت اینده نبیتن سوء تفاهم نبیتن خب برای کرن که از خدمت از دویجم اولا مقایسه کن تشتکی نباشه یعنی روانشناسی دا جمع همیشه درون ناسی دا صد راسن از سه باری ما که اصلا دوست نبینم فرزانگان گه معصی یا معصی گر و نهی مقایسه بکن یعنی او قیاسه باورم تشتکی دوست نه ضمن اینده که آرش آماجه به تشتک که دزانی معصی خانی 7-8 سالا زیدته لما شیا خبات بکرد و تشتک مهم بود تشتک دیجه که حبو راستی دزانی آرش جان هیچ وقته که خباتا مؤسسه خانی انکار نکیه و حتی چون بگم شاید او هنده که از مؤسسه خانی دومی شاید خود جنابی تج مثلا تیدا نبیه یعنی مؤسسه خانی فعالیتی که هاتنی که یعنی بخشه که زیده لحوالا که راستی فکر که درست هبون بخشه که خب رخنه سه هبون از انکار نکن ولی او خباتانه هات نکن و اما خباتانه هیچ وقته که انکار نکن اصلا هیچ کسی نشیدن دقیقا انکار بکتن و اتشتاج هب راست هم مثلا معصا خانی او که هم مجموعه کنک لدانشجو بون یعنی خاندوان بون معصا خانی خب هنده کس بون که بعض مالیان شاید گلک باشته بون همیشه وکی شوخی مدگوت مهندس وجدی رحمتی مدگوت در هم حرکت که کارگری پرولتاریان همینجا حرکت که برجوازی من رحمت لیبیت انشالله یعنی وکی هنده که راست او صدانه راستی هبو یعنی فرزانگان کسک بو که به دافع بیکام یا مثلا خاندوان بون گلک بشور بون شاید همده چون مثلا ما به دافع بیکا خود این انتخابات دکه ولی از باورم که تزانی مقایسه دوست نه ببخشه برای خود لیره دو نکته که مفهم تا تعریف کرد
برای خود بحث اقتصادی معتقدم لو بحثیت از بجم او رو که شولکو بردوام بیتن پیکا بردوامی است داخل نه پیکا هنگی او ضعف شهبین قوت شهبین برای خود اگرم ضعف و قوت بخوازیم واکاوی بکنه قطعا زور زوایای دیگه لو مسئله دی بنام اما زوایای مسئله معذرت خواهش از بخو شخصا فکر تکم به لحاظ بخو معتقدم به لحاظ اخلاقا چون معتقدم حتی لتأثیرها اخلاقیات با اون تأثیر حتی حل بجارتنا کاندیدای دا او اخلاقیات لازمه همیشه گفتمان خدا را داشته که آموزا خود محسن شامد خانی به ولو از او که همه امت بیجین جامعه ما برای افول چویه معتقدم او که جناب تا به عنوان دکتر صدفت و جناب آقای دکتر فکی بودی حالا چون دکتر عبدالله زاده نخواستم خطاب کنم چون واقعا زیادتر جناب آقای عبدالله زاده میوزیک به خود بینم خب چون که فکی بودی احترام که ارزش که خاص بود جناب آقای دکتر و حتی بود جناب آقای صدفت قائلم اما خواستم اینه بگم نبینا اخلاقیات و اخلاق مدار نبین برای خود اوجه البته داشته که بدیه خواب همگاه همه بازی سیاسی که قطعا او رولا نجیه تایی هم بحث رابطه که بازی که سیاسی که خب ولی او رو که داشته که کد بیجم لپاشو خود نبونا مسخانی که برچاودی دوستت که وان زمان ده هاتو چایی که داشته کرن خب لوه زمان دا گلگ دابین لیگ مجموعه دا فعالیت کرن برای خود به اخلاق موضوع نه از اتفاقات منتصب به هیچ کسی که ناکم چون موگو تنگو از هیچ وقت که سر ناکم رو جایگاه داریم از باز به احترام بیش فلکی که از که بودی و واقعا کشکتر به هنده ما به لحاظ سنی نسبت به هم گوش البته خود جامعه برای خود در به اخلاقی منظورم چه منظورم تخریبه به اخلاقش اگر ام حین حوزه فرنگی رو تعریف کنیم دیسا ادب بقایلی به اخلاقی امنا به صرف هر تشتکی دانی به اخلاقیه بله به اخلاقی وسعت کلمه و گله منظومه اما لبازا اندیشه و فرهنگی دا محدود به رعایت کردن یک سری مسائل اما تبیجن در و خلاص بین او رو که مثلا برای خود دیدا خب جناب آقای توکلی او رو که شورای شهر درسته مزورش به خوش جناب آقای توکلی او رو که عضو که از شورای شهر رو لبه شارد فعالیت از فکرش ناکم حتی که طول انتخاباتی دارم برای خوب دینی دا خب لبازه دست بکا انتخابات دا حالا اکی بودی شاید زور انتخابات نیده بیرامه تیتا برم اولین انتخابات که فعالیت گره لسالا اشتباه نکم سالا حواطه 8 دیده بگو مهندسی اولین جار نوی خون میسی کلی دیده او مسائل تظاهرات قرمی 7 بله و از تیتا برام با این که هم درست خواند خب در نهایت از واحد دم سینما به حد دا بگو ایجاب تکر از به عنوان کسی که حالا لهنگی دا مثلا روی پوستر زنی تراکت بلا کردن و یک سری مسائل میدانی دا در واقع لیر آشنا بود اینکه تیتا برام دفترها مهندس لعطایی بی و حالا حادثه قمی که مهندس خوبهاش وکشا اد اخلاق لیر حکم کرد عرصه رقابت خوبهاش وکشته با این که خوبهاش وکشته چند روز مایده دیستاجی عضو علل بدل شورای شهر اما بحثا کتانی که به بازی زمان اما خب بحث بسیار خوب برای خوب دیده جانب آقای گلبان قطعاً با من اولین شرط که مهمه و قضیه انتخابات دا علاوه بر این که توانمندی فرد نسبت به مدیریت و جایگاه ها که هایی ریابرنا جایگاه ها برای خود دو انتخابات میه یا شورای شهر میه یا مجلس میه نشیم بجیم با عنوان یک شورای شهر او روگه وظیفات او یک آقا با من فلان مثلا زور معذرت اتخاذم حمله بر بی احترامی به اعضای شورای شهر نبیدن برای فلان میشه آسفالت کرد در واقع او کاراکتر سیاسیت میکو در طول بازه زمانی دا لهنده کو برای خود دنده لیره چه تشتگ نشأت گیریتن لیره هم نشأت گیریتن کو او بازه زمانی ده ها نحوه دا اصلا فرد فعالیت نگیریه لحوظ اندیشه دا هیچ خبات یعنی نبیشم خباتک به نفع جام مطالعه نگیریه نه خب قطعا اگر مطالعه کرد با دوی زانی با که او رو که هنیشه فرده که به عنوان عضو شورای شهر حوزه اختیاراتی به سوال به آسفالت کردن کوچه و یا جدول کشی یک سری مسائل در حوزه مثلا فرهنگی داده شد ورودی بکردن که واقعا جی او رو که است بینم به نحس بیگاه او
حالا اختیاراتت که هی فعالیت که کاملا درسته انجام دادن و اول یک متاسفانه سیاسیونیت میل به شارعی دا تعریف که درست دستالات یک کاندیدا نداره وعده نداره. خب دلیل که وعده نداری چیه؟ دلیل اون یک الوان اول دیگه هیتا این که دکتر عبدالله اشاره بکر ام ملت کرد برای خود ام نشن بحثا به اصطلاح او عشایری یا بحث عشیره‌گرایی خود جدا کن. دلیل چیه؟ برای خود دانیدا اول اینکه واقعیت لبحث عشایر دا ام دو طیفا نزدیک به یک و دو ببینیم. یک خود عشیره او تو که خود هنگوجو نسبت به مثلا عاشره کرد و یک طیفه که ناوندی داهی به نام طیف آینی. خب نقنا که طیف آینی تبیجین نزدیک و یک و دو نه اونا دو طیف گلیک دانا و او رو که بگاه وضعیت اقتصادی دا ام تعریفا کل بارا کرده داده که این بارای کرده دا ام تبیجین آقا هم شهروندیم حق طبیعی هم شهروندیه بخوازین ولی نامید او رو که تو شهروند در قالبه که داشته تعریفا کلاسیکا شهرونده بده داره یکی تعریفت کلاسیکت کد شهرونده رجوع تکتن به مسئله اویا منافع تایید اقتصادی لکی را تامین تبیتن جامعه روستایی درست نیه رو که تو جامعه روستایی دا تأمین به دیشی جامعه روستایی عمل بکی و بشیش از شهروندم شهرنشین نیمه نه امپیکا 80% شهرده حال حاضر دم شهرنشین اولش جبره که اقتصادیه یعنی دشتک نیه که ما بخو اینا بیده سری خوب شامل زور کساد بیتن شامل حتی ترکنشینی بشه بشه زور کساد میگه آقا تو چو مالاونه قوشی اما چون بجن آقا از الها تو چو اکی بوده ارمیه تجیم خب آقا تو بجن ما باقچه که از قوشی دومه تجیم منابعیت اقتصادی دلیری تامین بیتن لازم به انکار کردن نمیه متاسفانه و انکار کردن اون مسئله لهر بابا داره هم به جامعه کردید هم به جامعه تقابل مده اما بگو تنگو جناب آقای گلبان برای خود اخلاقیات علاوه بر توانایی به موضوع مهمه خب این که از صرفا او که از بخوازم هاریکاری کسی که بکم او که فرض دانیم جناب آقای گلبان او که جنابی تا خو کاندید که جناب آقای دکتر صفوت چی خو کاندید کرد خب آشناییت که تام میه نسبت به هر دو کار به لحاظ شخصیتی که از واقفم شخصیت هنگو هر دو که قابل ستودنیه خب تصمیم گیری که بنابراین داده کم او یک او رو که تبینم او رو جناب آقای گلبان امدانه بینا منوته گل خوشه ولی چجور از بو بین قربانی عملگرایی جناب آقای دکتر صفوت نکن یا او رو که مثلا بیجین به خود بحثا اینکه جامعه امدشتو شین و که گوتی به نوعه که لو موضوعی تی بگهینین که آقا جامعه آمده چه تشتک به عنوان نبیجن ختمشی بدهین جامعه چون خب قطعا ختمشی دان جامعه بیویستی یک سری آیتمی دیگه ریته زور آیتمی گسترده ایته و هنده آیتمی بیشه زارده خود پیشینا فرده بخوشی معتقدم تشتک که دبیه ولو جامعه دا ترند گن بنابینی دا اول یکو اخلاق مدار بند حداقل او که از جناب آقای دوره چو انتخابات جناب آقای صفوت از تو هم دو از قطبه که دابیم من حلمایت ل آقای منصوری کرد تو آقای وکی بودی هماندیشا گهنگو دابیم گر جناب تعالی و بعد اگه هنگ بین که هنگو هاریکاری جناب آقای صادق توکلی کرد ولی بیگا در آخرنا برای خود دیدا بجه مهاریکاری ها آقای منصوری کرد آقای توکلی کرد لیره دا یک تش لحاظ کرد لحاظ نام اولش چی بود؟ اول اینکه خب جناب آقای توکلی جی بومن گمش آخد و واقعا جی تشکری لیدگم از بابت اینکه او رو که عرصه واقعا او رو که قبول بیا و تشکری لیدگم بابت اهنده فعالیتی که حتی میکنه ولی تشکری بومن موزیک بی و صرف او هست مرکزی اخلاق مداری برای خود او شخص بومن خود تعریف بیا خب توانایی و اشرافیت جناب آقای منصوری به حوزه حقوقی وظایف شورای شهر یعنی در واقع او ایدئالت که من انتظار ده هبین یا او واقعیتت که دستالات شورای شهر هبین زور متفاق نباشیم جناب آقای توکلی نفرده نبی اشرافیت هبین اتفاقا جناب آقای توکلی نظرم یکی مثبت ترین گزینه‌اش بود انتخاب یعنی خب نتاقین است ولی خب بیشم از بخو شخصا لو تصمیم گیریه دا ما تصمیم گیریه کرد لو دورا چوی دا
جناب آقای برای خود آقای کیومرث حاج محمد از فقط آقای کیومرث حاج محمدی دیگه چون اول تشتک ملی رو هتشوله که طرف مقابل دیگه نباشه هیچ اینا خواستم دیدگاه هیچ فرد که لیری دا یا سلیقه فردی هر کسی که یا رفتاری سیاسی هر فردی که لیری دا به کشمه بحث گفتمان چون فرد خوله را شد حضور نبید کارش آخوت نیت این است هم دیگه بوده توانمندی یا طرف بوده اولویت هی سر همون بابت دی خب برای خود لبو حوزه کد خواهید خب برای خود کاندیدا شورش زور متفاوت حوزه اختیاراتو متفاوت بوده لگر کاندیدا که گفتی بحثا شورش رو گل مجلس خب قطعا بومن واقعی گرایی بوم زور چه از نشه ما رو که به ایدئاله که واقعا بجیم خب ایدئالی که رو که مثلا حالا نه گوته نشه نه جامعه که مثلا وعده به هات دانه و زورش واقعا نظرم به خوب به اون شخصی بی احترامیه که تام هات کرنه یعنی او وعده که به هات دانه وعده نه ناجام آمده ول سر و بیت و بعد تو مطمئن بزن اصلا تو چش نگه تو کاندیدا بس حالا نه و کلیت داد بشن تخصص در قالب همان اخلاقی تمام یعنی توضیح که بحثشون بحث و انتخابات بحث صادق خب میبینه دایی تا صادق هشتا مشون تمام بشون محبیتون باوریش ددومه هر وکو کو جیان ددومه دبا شدن دا لبن دا برسه و دکتر حسن بمینه